به نام خدا سلام خدمت همه شما هموطنان بسیار عزیز ما، خیلی خوش آمدیم به یکی دیگر از گزارش های ما از شهر باستانی هرات. امروز آمدیم به پل کلاب و منطقه کلاب که خیلی از شما در کامنت ها نوشته کرده بودیم که گزارش از این داشته باشیم. ما هم آمدیم به این ساحه کلاب در ناحیه پنجم شهر هرات و در حاشیه مصلی هرات واقع شده که این ساحه در چند سال گذشته عقب نشینی هایی که صورت گرفت، سرک آسفار شد، به شدت رشد کرد، به شکل سیماروغ وری رشد کرد و بر صورت توسعه یافت که تبدیل به یک جای خیلی مقبولی شده و از ساحات تاریخی ولایت هرات ایر به نام پل کلاب یاد میکنند که از سالیان خیلی دور به اینجی هست. با ما همراه باشیم که بخش های مختلفی از کلاب رو برای شما نشان بدیم و با هموطنان خود صحبت بکنیم. من با ابتدا که معلومات بودم برای شما، یه قسمت سایه کلابه و مسیر که به سمت جنوب حرکت بکنیم میره به طرف مارکت خراسان، شهر نو و جاده لیسه مهری ایروی و به این شکل که به سمت جلو حرکت بکنیم و بریم جلوتر و بالاتر، این مسیر منتهی میشه به امام فخر رازی که در گذشته این ساحه محله بوده، ولی شما امروز میبینیم که بلند منزل های زیادی در اینجا ساخته شده و آباد شده و کلن نمای این منطقه عوض گردیده. باشه مصاحبه خود از اینجا شروع بکنیم. سلام، مونده نباشین. خوب این برار؟ زنده باشیم. نام شما؟ عبدالصمد. عبدالصمد، چند سال میشه که به این سایه کلاب کراچی دارین؟ بله کراچی دارم. درسته، از این منطقه این؟ بله از شیندن. از شیندن به کلاب میشینیم؟ نه به چیز به درازی راه. درسته، چی رقم کاروبار شما؟ کاروبار نیه، خیلی باز خرد کن. خب از صبح چند کار کردی؟ صبح تا 40-50 رو بیکار کردم. خب شما به اکسایی هستیم که اینجی خب شاید بار نباشه هست با... صبح تا رو میگردم تا شهر الان اومدم. به اینجا اومدم؟ آه صبح تا رو میگردم، نیه کار، کاروبار خیلی. خب خرج زندگی رو چگونه تامین میکنه؟ خرج زندگی خیلی سخته، اصلا نمیشه خدا وکیلی هر چی میکنه. اولاد داریم؟ بله. شیش چند؟ هفت. هفت اولاد؟ بله بله هفت. همیشه برام این سوال ای مثلا که با وصف به شرایط سخت اقتصادی چرا اولاد زیاد؟ بوشید دیگه، حالا ما دیگه دست خدای دیگه نمیتونه چیزی کنه. دست بنده هم هسته؟ بنده خواه هسته دیگه. نه خب به هر صورت از این قصه بکنیم که روزانه به این سایه کلاب میاییم یا نه؟ بله بله بله. چی رقم منطقه امنیت یا مردم او با شکر امنیت آره فیلان این منطقه خوب فیلان. درست است، شکر. باشه بریم با مردمان بومی این منطقه هم صحبت بکنیم ببینیم که با ما هم کلام میشم یا نه. سلام، مونده نباشیم. خوبین؟ بخیرین؟ سلامه. سلامت باشیم، تشکر. شما خوبین؟ سلام، مونده نباشیم. خوبین، سلامت. بیایم این طرفتر چند دقیقه خود شما قصه بکنیم چون او طرف هفته و معرفی داشته باشیم. عبدالرشید رحیمی، وکیل گذار نعیل. بحبا بیخی خود شما دیگه، خود شما به کار بودیم، ای فرار میکردیم از پیش ما. زنده باشیم. وکیل صاحب، چند سال میشه به این سایه کلاب زندگی میکنیم و بودوباش داریم؟ تشکر. نشیمند اصلی ما خور نهی نهمه، باز به این مربوط نهی پنجه که البته همی خانه به اصطلاح ملکیتی از منه و یکمک دستکری میکنم سر از یکی به اصطلاح. بله ترمیمات داریم اونجا، کارگرا بیم. بله ترمیمات داریم. بله صحیح. از کلاب قصه بکنیم، اینجی از مناطق تاریخی هراته چون در حاشیه مصلی هرات قرار گرفته، چقدر قدامت تاریخی داره؟ در این 15-20 سال چی تغییراتی آمده به اینجی؟ تقریبا یک 15-16 سال پیش اگه به این جایی که ما و شما استادیم پولی بود، پولی بود که به اصطلاح این طرف بلوار که شده به اصطلاح بلوار بدیل مناره، اینجی مردم به اصطلاح رفت آمد کرده نمیتونیست. بعد از 15-16 سال پیش که به اصطلاح ولی سه یا همون مردم اینا شکایت کردم که این بدیل مناره به خاطر بند کردن مسدود کردن سرک مناره بین مناره، بازی سرک بدیل مناره رو جور کردن که انشالله حال رونق خوبی پیدا کرده. البته یک مشکل عمده که داریم ما همین جویه که به اصطلاح به این جوی کمک به این نماها و به اصطلاح به این بعضی مشکلات های برای مردم رونما شده که اگر انشالله اگر کسی بتونه به اصطلاح سر از این جور بپوشونه برای مردم خیلی سهولت خوب میشه و هر دو طرف جو سرک میشه با بالی جو. درسته. رشد شهرنشینی و توسعه و ساختمانسازی در سایه کلاب خیلی سری نبود؟ چون من خود مخورد بودم یاد میدم که اینا همه محله قدیمی بود.
محله قدیمی خوب بود، ما بیاد میدیم که بالکل اصلا نیجی بوده باشه، موتر نبود، حتی اسکای آخر موترهای کلاب میگفتم و میجی میامده و توقف میکرده و از پس میره به دروازه قندار و چرسی و اینا میره. و خوشبختانه شهر وسیع شده و وسعت پیدا کرده و خوشبختانه تعمیرهای خوب برای نمای شهر رونما شده و مردم هم خوش دارند با سازی. من خود من شخصا به هر جا که سرک جور میشه غیر از اینکه وکیل گذارم میرم اونجا همکاری میکنم، خود مردم همکاری میکنه، از کوچی اسپورت میکنیم، دیگه میکنیم و بازم آرزو دارم، خوش دارم که به با سازی و نو سازی و بی سازی به اصطلاح ما مشاهده کنیم و ببینیم به اصطلاح از این کشتن و بستن و درد و غمی که داریم باشه که کشور ما ان شاء الله یک روز کشوری باشه که با همسایه‌ها خو اگر نتونیم رقابت کنیم حداقل بتونیم یک کشوری داشته باشیم که کاملا به اصطلاح بمو معیاری باشه و به اصطلاح مردم آسوده و آسایش داشته باشن. بدون شک ما هم طرفدار توسعه و پیشرفتیم، شک نکنیم به این موضوع. از خاطرات خوب بگیم، وقتی 20 سال گذشته به اینجا زندگی میکردیم قطعا جوان‌تر بودیم دیگه. زندگی در این منطقه چگونه بود؟ مردمان بومی کلاب آیا هنوز باقی موندن یا به خاطر جنگا و شرایط اقتصادی کشور را ترک کردن؟ در کل نه کلاب بگیم، البته کلاب یک جایی بوده که رستی هم یک قوم به اصطلاح خاصی، من خاص نمیگم، یک قوم به اصطلاح کم نفوسی بودم، اینجی مردمان خوبی بودن، خداوند ببخشه اونا دیگه، به نام بچی ایوب هزاره از هزارها بودن، اینجی سکونت داشتن و باز حال خوب هیراتی اصیل خیلی کم مانده به هرات دیگه، اکثرا مردم از اطراف آمده، از ولایت ها آمده دیگه، هیراتی ها کم هم. تشکر وکیل صاحب، موفق باشیم، خوشحال شدیم. تشکر از شما، سلامت باشیم. سلامت باشیم، تشکر. خب با ما همراه باشه. در این چند سال در این ساحه دکان های زیادی هم ایجاد شده که قبلنا کمتر بود، چون وقت خود شما میفهمیم یک منطقه وقت سرک کشیده میشه توسعه میکنه، در واقع کاروبار و اقتصاد هم در اون منطقه رشد میکنه، مثل خیلی از سرویس های تهیه غذا که یک سرویس تهیه غذا به این چیه باشه با مسئولین رو صحبت میکنیم. سلام، مونده نباشیم، خوبه؟ خوبه، خوشحالم. باشیم، اگه موافق باشیم بیایم خود شما اینجی که سریم با آشپزخونه بزنیم، ببینیم که چی پخته میکنیم، چی داریم، چی نداریم، معرفی داشته باشیم. خلیفه امام آشپزم. بسیار خوب. خلیفه چند سال میشه اینجا آشپزخونه داریم؟ آشپزخونه ما تقریبا 10 سال میشه سابقه داره، مدت 5 ماه میشه من خودم گرفتم. خیلی خوب، از این قصه بکنیم که در این چند سال وضعیت آشپزخونه چگونه به ایرات مردم فکر کنم خوب رونق گرفته ای کار. چرا مردم نسبت به سابق رجوع کردن زیادتر و مردم آسوده شدن، آشپزخانه بیشتر رجوع میکنن. اگه موافق باشیم بریم خودش مجلوتر کمی خور گرم هم بکنیم، چون زمستون و هوا سرد، این آشپزخانه که شما میبینیم خب مطمئنا برای محافل مختلفه غذا تهیه میکنن و اینجا هم عمال فکر کنم دیگر بدم کردن دیگه، برای چی محافل بیشتر غذا تهیه میکنن؟ از مهمی من ختم قرآن که به خونه میگیرن دیگه، شیرین خوری مهمونی های مراسم عروسی زیاد کم میشه که تالارا میگیرن. باز میصرفه برای شما؟ والله خوبه، نسبت به سابق حال کارا بسیار کم شده، حال کم شده، ولی حال اغذره نمیصرفه، دستم زیاد شده، آشپزخانه زیاد شده. همین دست حداقل شما در هفته چند بار میتونه محافل داریم و مشتری داریم که میآیند به اینجی و از سایه کلاب قصه بکنیم که مشتری ها شما بیشتر از می مردمان این منطقه هم یا از اطراف و اکناف شهر ایراد میآیم و سفارش میدن؟ بیشتر از این منطقه کله بند داریم، حتی از اسلام قلی و از این راه دیر دست هم داریم، از این سر خود منارا داریم، حتی از فرقه داریم که میام اینجا و مشتری من بیشتر از خود از این منطقه. چه غذاهای پخته میکنه؟ همین غذاهای خود ایرانیه، مثلا برنج و برنج سفید پلو به حساب ما مردم دیگه، قبولی داریم، کباب دیگه بسیار داریم مختلف فرق. کیچری هم پخته میکنه؟ زیاد کم، بله پخته. قلور تروش یه در جزار ما پختنه. شده تالی کسی آمده باشه سفارش داده باشه برای ما مثلا یک دیگ کلون قلور تروشی پخته کنه؟ تالی اینجا نه.
ولی که شیری خوب پخته میشه. شیری بله سر. بریم موافل هم پرفرمایش شده باشه که داده باشه. بله آه پخته میکنه. خصوصا زمستون که شیری پخته میکنه. اول زمستون که میشه که شیری این موافل ها پخته میکنه. درسته. مطمئنم خیلی از مردم ایراد که دور از وطن هم خیلی دل ناتنگ شده به کشیری ایرتی که از غذای بومی مردم ایراد و مردم ایرادت خاصه دارن. تشکر از شما. زنده باشیم. این شما من دستا خورم کمی گرم کنم. دیگه خود شما میفهمید این دیگه که به این شکل پخته میشه و خود کنده. کنده توت اگه اشتباه نکنم. خود کنده به سر آتش پخته میشه. اینقدر کیف میده، اینقدر مزه داره که دیگه واو، هیچی نگیم. جگم دیگه به باره باشه ببینیم که برادر ما چی پخته میکنن. لالا خوبه؟ خوبیم، سلامتیم، کیارو خوشان. چی پخته میکنیم لالا؟ روغن وا میکنیم جوران. روغن وا میکنیم. روغن تیمه دیگه؟ بله. میخیال کدوم دنبه ایم؟ نیه بران. درسته. آشپزیم شما؟ نه زیر دست آشپزیم. زیر دست. مهم یاد بگیر. بله. علاقه داریم؟ بله آشپزیم دارم. آشپزی رشته سختی یا آسانه؟ رشته آسانه اگه آدم کسبی یک آدم یاد میگیره. و شکم آدم هم چربه. بله. درسته. شما خو همیشه در بین غذاهای خوشمزه ایم دل شما رو نمیزنه؟ دیگه چی کنیم دیگه میزنه دیگه آخر غذای دیگه وظیفه وظیفه باید انجام دیم. درسته. کدو غذا رو یاد داریم خوب پخته کنیم؟ دیگه هر نوع غذایی که بگیم همه بیش دست ما میره. بله. چند وقت میشه که بیامدیم و شروع کردیم؟ دو ساله به کار آغشته ایم. فکر میکنیم مردا بیشتر آشپزی میکنن یا خانوما؟ بلانا مردا آشپزی بیشتر میکنن. بیتر میکنن؟ بله بیتر آشپزی مردا بیتره. چرا؟ چون که سلیقه مردا بیشتره. با بیلا شما بنویسیم که سلیقه مردا بیشتره یا از خانوما دیگه تعریف هم از خود نباشه. آه دیگه چیزی گفته نبیتونه آدم حالا میگم نگه مطالی هست میگه هر که دست بخت خود خور بیشتر را. دوست داره. خب به خاطر مردا بیتر شاید غذا پخته کنم که چون امکانات دارن دیگه همین امکاناتی به دست راست خانومان باشه مطمئنا میتونن غذا خوشمزه پخته کنن. بله یا اشتباه نمیتونم ما چیزی گفته نمیتونیم اینا بکنم اینا از ما بیشتر بتونم غذا پخته کنم. ازدواج کردیم شما؟ نه. صحیح به خونه که بریم گزارش مادر جان ببینم شما شاید تنبیه کنم. چرا گفتی که مجبورین تنبیهین. زنده شکر موفق شما خوش اومد باشیم. تشکر دوستای عزیز. تشکر. خب دیدیم آشپزخونه هم که در ساحه کلاب واقع بود و گزارش خود خط رو میکنیم از این ساحه. به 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 سلام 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 عظیم جان خوبیم بخیرین بیشتریم و ساتیار هستیم سلامت باشیم. چی اتفاق خوبه گزارش عظیم جان خواهد من دیدیم دیگه به داخل یوتیوب هست اگه ندیده باشیم که برای ما تقلید صدا میکدم چی خبر از این طرف ها به کلاو چه کار میکنه؟ تو بیاماده اگه بخیر همینجا یک کمک کاردی شما من زنگ زدم که بیای من بیاماده ما این بارم همین پین کمک بسیار خوب گزارش مردم دیدم و خیلی پسندیدم و عشق ورزیدم به شما سلام اگه دیشتا باشیم برای مخاطب اینجا به خدمت شما بیننده های از تلویزیون آریانا جهان تشکر میکنیم از بیننده های خاصی که ما رو باز بار دیگر هم دیدم خداوند شما موفق داشته باشه ما همکار عزیز شما همیشه با پلوی شما هستیم دیگه اتفاق افتاد که اینجا باید یک مصاحبه ویژه با استاد بزرگوار خود داشتیم زنده باشیم نمیفهمم شرایط هست نه یک صدای هم برای ما تقلید کنیم دیگه چیکار میشه حالا دیگه چی دیگه چیزی که در چوکات قانون اساسی افغانستان است همین چوکات زیاد یاد میکنم که چرا می چوکات میگیم خب میگه گپ به چوکات است چیزی که در چوکات قانون اساسی افغانستان است اظهار تشکر میکنیم ما به تمام ملت افغانستان تعهد میدیم که انشاءالله صلح آمدین یک صلح سرتاسری به افغانستان بیاید خانه تان آباد موفق باشید زنده باشید امروی لباس کار شما رو میبینیم بله دیگه لباس کار دیگه خود شما میبینیم بنید عزیز دیگه کجا بودیم به سر کار بودیم هم گری داریم از بر بزیم مار بار میبریم حساب کار مارکت دیگه کمک آب انار گرفتیم تخم گرفتیم انا خودم خانم دیگه زمستون دیگه چیکار کنیم دیگه بله کرسی میشینیم و تخم پیش میکنیم بله با امید خدا دیگه بله دیگه چیکار کنیم استاد سلامت باشیم عظیم جان ممنون شما سلامت خداوند شما جردی شما باشه موفق باشیم که بار دیگر استاد بزرگوار پله خود دیدیم ممنون شما تشکر زنده باشید موفق باشیم زنده باشیم تشکر عظیم جان را هم اتفاقی واقعا دیدیم به سایه کلاب و خودی نقصم بکردیم تشکر که با ما همراه بودین گزارش ما رو دیدیم از ساحه کلاب شهر هرات این گزارش رو تقدیم میکنم برای بیننده هایی که برای ما نوشته بودم که بریم به کلاب و گزارش بسازیم هر جای دوست داشتیم در هرات زیر پایین این ویدیو برای ما بنویسیم ما حتما تلاش میکنیم که
گزارش برای شما تهیه بکنیم. گزارش دوست داشتیم، برای ما حتما بنویسیم. وقت بر شما خوش، خدا نگهدار. Thank you.